از آغاز شیوع کرونا در ایران، کارشناسان و فعالان مدنی و حقوق بشری درباره وضعیت زندانیان ایران که در شرایط عادی نیز اوضاع اسفباری دارند، هشدار دادند. وضعیتی که همه زندانیان، اهم از عادی و سیاسی و عقیدتی را همواره در معرض ابتلا به بیماری‌های مختلف و اکنون در برابر ویروس کشنده کرونا قرار داده که سیستم ایمنی بدن و تندرستی فرد در مقابله با آن نقش مهمی بازی می‌کند. حالا سازمان عفو بین ملل در یک بیانیه که روز جمعه 10 مرداد 99 منتشر شده خبر می‌دهد که حکومت نه تنها به این هشدارها توجهی نکرده، بلکه درخواست‌های مکرر مقامات ارشد سازمان زندان‌ها برای تأمین امکانات مورد نیاز جهت مهار شیوع ویروس کرونا و درمان زندانیان مبتلا را نادیده گرفته است. عفو بین الملل همراه این بیانیه 4 نامه را برای نخستین بار منتشر کرده که مقامات سازمان زندان‌ها به وزارت بهداشت نوشتند و زنگ خطر کمبود امکانات و تجهیزات در زندان را به صدا درآوردند بدون اینکه پاسخی بشنوند. این در حالی است که متن این نامه‌ها اصلاً با ادعای علی اصغر جهانگیر، رئیس سابق سازمان زندان‌ها و مشاور کنونی سید ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه، همخوانی ندارد. وی ضمن انکار ابتلا و افزایش مرگ و میر زندانیان، حتی مدعی شده بود که اقدامات صورت گرفته در زندان‌های جمهوری اسلامی چنان بی‌نظیر و کار بزرگی است که می‌تواند به عنوان یک شاخص بین‌المللی مطرح شود. به گزارش سازمان عفو بین‌الملل، نخستین نامه سازمان زندان‌ها به وزارت بهداشت در دهه اسفند 98 نوشته شده و 4 نامه‌ای که عفو بین‌الملل منتشر کرده، هر کدام در 6 فروردین 99، 23 اردیبهشت، 25 خرداد و 15 تیر به وزیر و معاونت وزارت بهداشت و رئیس ستاد ملی مدیریت بیماری کرونا نوشته شده. در این نامه‌ها تقاضا برای دریافت تجهیزاتی تکرار می‌شود که برخی از آنها وسایل ضروری پزشکان و کادر درمان این زندان هاست، از جمله فشارسنج پزشکی، گوشی پزشکی و دستگاه نوار قلب. نکته جالب توجه این است که علی اصغر جهانگیر زمانی درباره وضعیت زندان‌ها آشکارا دروغ گفته و مدعی می‌شود که جمهوری اسلامی باید به خاطر اقدامات ویژه‌اش برای کمک به زندانیان در ارتباط با کرونا به عنوان مبتکر حمایت از حقوق زندانیان در دنیا شناخته شود و وضعیت سلامت و رسیدگی به اوضاع بهداشت در زندان‌ها بسیار بهتر از کف جامعه است که نه تنها هنوز رئیس سازمان زندان‌ها بوده، بلکه دومین نامه به تاریخ 23 اردیبهشت امضای خود وی را دارد که در آن خواستار پول و تأمین هزینه‌ها شده و می‌نویسد برای تأمین نیازهای زندان‌ها در رابطه با مدیریت این بیماری نیاز به کمک دارد و تأمین این اینها از محل اعتبارات معمولی سنواتی با رویکرد انقباضی امکان پذیر نمی باشد. در اواخر خرداد امسال محمد مهدی حاج محمدی رئیس سازمان زندانها شد، همان کسی که سال گذشته شماره تلفنی اعلام کرد تا شهروندان درباره کشف حجاب و سرو مشروبات و برگزاری مراسم مختلط رقص خبرچینی کنند. فاجعه ای که به دلیل ویروس کرونا نیز ماهاست در ایران رقم می خورد، در چنین مجموعه ای از انکار و دروغ و کنترل پلیسی و سیاسی و عقیدتی است که کشور را به زندانی بزرگ و شهروندان را به دلایل مختلف از جمله اعتراض علیه این وضعیت ضد انسانی به زندانیان دائمی جمهوری اسلامی تبدیل کرده است.